سلام، وقتتون بخیر باشه همراهان عزیز. من سینا ایرانپور انارکی هستم، یک روزنامه نگار و توی این ویدیو میخوام در رابطه با یکی از موضوعات مهمی که بعد از مهاجرت معمولا باهاش ما ایرانی ها مواجه میشیم باهاتون صحبت کنم. در واقع سوال اصلی این هست که وقتی مهاجرت کردیم به کلیسا بریم یا نه. خب ما ایرانی ها به واسطه محدودیت های مذهبی که توی ایران تجربه کردیم هیچ درک و شناخت درستی از مسیحیت و کلیسا نداریم و وارد اروپا که میشیم یا حالا کشورهای به هر حال غیر مذهبی، کانادا، امریکا، استرالیا، کشورهایی که بیشتر مقصد مهاجرتی ما ایرانی ها هستن، یکی از مهمترین جاهایی که معمولاً احتمال داره بهش ورود پیدا بکنیم یا ما رو جذبمون کنن یا بتونیم همدیگر رو پیدا بکنیم کلیسا هستش. و خب کلیسا از این جهت شاید محفل خوبی به نظر برسه، چون ما میتونیم اونجا ارتباط بگیریم، چه از جهت اینکه بخوایم با هموطنای خودمون ارتباط بگیریم و چه اینکه بخوایم با مردم اون کشور در واقع ارتباط بگیریم. من قبل از اینکه وارد موضوع بشم اول دیدگاه شخصی خودم رو در رابطه با دین و مذهب بهتر هست توضیح بدم که سوء ظنی پیش نیاد و حداقل یک موضوع مشخص باشه که من کدوم طرف ایستادم در موضوع دین و مذهب. من خب به جهت اینکه متولد ایران بودم و نزدیک به 36 سال توی ایران زندگی کردم، بایستی دینم اسلام باشه، مسلمان باشم که خب مثل همه بیشتر ایرانی ها، حالا بجز اقلیت های دینی و مذهبی، خب من درک و شناخت و مذهبم اسلام و شیعه بوده. اما حداقل توی این 2 سالی که از ایران مهاجرت کردم و تجربه‌ای که توی بیرون از ایران داشتم و مطالعه‌ای که کردم و همینطور تجاربی که به لحاظ حالا ارتباط با سایر عزیزان اقلیت‌های مذهبی یا حالا این طرف دنیا که دیگه اقلیت مذهبی نیستن، مسیحی ها و دوستان مسیحی که پیدا کردم، من امروز روی تجربه شخصی خودم، روی مطالعه‌ای که کردم، من هیچ اعتقادی به هیچ دینی ندارم. یعنی نه خودم رو مسلمان میشناسم و نه خودم رو مسیحی میشناسم، هیچ کدوم. اما تا اینجای زندگیم که 39 سال از خدا عمر گرفتم، من به خدا اعتقاد دارم، اما هیچ کدوم از ادیان رو روی مطالعه شخصی خودم، تجربه شخصی خودم و تعاملی که با گروه‌های مسلمان داشتم و همینطور با گروه‌های مسیحی، من هیچ کدوم از این ادیان رو نمیپسندم و تایید نمی‌کنم و به هیچ کس هم پیشنهاد نمیدم. این دیدگاه شخصی من هست در رابطه با موضوع دین. اما آیا من ایرانی که مهاجرت میکنم مناسب هست وارد کلیسا بشم؟ یا کلیسا جای مناسبی برای ارتباط گرفتن، کمک گرفتن، تعامل کردن هستش یا نه؟ خب من هم مثل اکثر ایرانی ها هیچ درک و شناختی نسبت به کلیسا و مسیحیت نداشتم. اینجا چه حالا
توی فنلاند که زندگی میکردم و چه بعد که به سوئیس اومدم، از طریق ایرانی هایی که تغییر دین داده بودن با کلیسا و با دین مسیحیت آشنا شدم که شاید در ابتدای آشنایی تجربه خیلی بدی هم نبود. یعنی من خب برای اولین بار توی فنلاند وارد کلیسا شدم. این مثلا هیچ من توی ایران هرگز به کلیسا نرفته بودم، حتی برای تماشا کردن، حتی برای اینکه مثلا حالا یکی از معروف ترین کلیساهای دنیا و تاریخی ترین کلیساهای دنیا تو شهر اصفهان هست، من حتی همون کلیسا رو هم نرفتم ببینم به هر دلیل. توی فنلاند این تجربه برای من پیش اومد، من به کلیسا رفتم، اگرچه خب هیچ فهمی نداشتم از زبان اونها. خب انجیل رو به زبان فینیش، زبان فنلاندی در واقع میخوندن، حالا سرودهایی که اونها دارن هیچ فهم و درکی هم ازش نداشتم. اما خب دوست ایرانی داشتم که خب ایشون مذهبش رو تغییر داده بود و کاملا هم مسلط بود، آدم میشه گفت مذهبی مسیحی هم بود، حالا خیلی شدید نه، ولی به هر حال اعتقادات مسیحی داشت. من هنوز با این شخص دوستم، ارتباط دارم و شخصیتش رو دوست دارم، اصلا فارغ از اینکه حالا دینش چی هست کاری باهاش ندارم. اینجا جرقه خورد و من وارد کلیسا شدم، کلیسا رو تجربه کردم، یه آشنایی محدودی به دست آوردم، ولی خیلی درکی باز هم نداشتم و رغبت چندانی هم نداشتم که بخوام بشناسم مسیح رو. توی سوئیس باز هم دوستانی که من باشون ارتباط گرفتم، افرادی که باشون ارتباط گرفتم از قبل اینکه بخوام وارد سوئیس بشم و همینطور بعد از ورود به سوئیس، خب اینها دوستانی بودن که سالها بود تغییر دین داده بودن، تغییر مذهب داده بودن و مسیحی شده بودن. من حتی دوستانی توی سوئیس دارم که کشیش هستن، یعنی اصلا شغلشون در واقع همین هست، اینجا رفتن مدرسه انجیل درس خوندن یا دوره‌های مرتبط با کلیسا و مسیحیت رو گذروندن و مطالعات داشتن و شده این شغلشون دیگه و تو کلیسا کار میکنن یا توی سازمان‌ها و نهادهایی که مرتبط با مسیحیت هست فعالیت دارن. خب این باعث شد که من یه مقدار کنجکاوی بیشتری پیدا بکنم، هم توی حضورم توی کلیسا خب خیلی بیشتر شد، هم برای اولین بار من کتاب انجیل رو به زبان فارسی خب از طریق این دوستان تونستم تهیه کنم و من یک مرتبه انجیل رو مطالعه کردم. خب من قرآن رو هم توی ایران حداقل یک بار ابتدا تا انتها خوندم. البته مدعی این نیستم که تمام قرآن رو با ترجمه فارسی خوندم، نه، بخش زیادش رو صرفا فقط همون در واقع با زبان عربی خوندم و خب فهم و درکی هم نسبت بهش نداشتم و هنوز هم ندارم، ولی خب حالا بخش زیادش رو به زبان فارسی خوندم. از اون طرف خب به جهت اینکه توی ایران توی دوران تحصیل هم شما مجبور هستید کتاب معارف بخونید و کتابای تاریخی بخونید، خب به هر حال شناخته به نسبت
خوبی تونستم داشته باشم نسبت به اسلام. و خب توی اسلام بدترین اتفاقی که شما توی ایران تجربه میکنید به عنوان یک کشور اسلامی تناقض هست. یعنی اون چه که در قرآن میبینید، اون چه که بالای منبر گفته میشه، بعد میای وارد جامعه میشی، وارد محیط اجتماعی میشی، وارد محیط سازمانی میشی، وارد محیط سیاسی میشی، میبینی اصلا همون چیزی رو که خودشون هم میگن عمل نمیکنن بهش. یعنی حتی اون چه که صراحتاً توی قرآن هم گفته شده به عنوان یک آموزه اخلاقی بهش پایبند نیستن. حالا سایر موارد که بماند. من در رابطه با تاریخ ادیان ندارم صحبت بکنم. من در رابطه با فعلا بحثم صرفاً کلیات و در واقع آموزه های اخلاقی و اجتماعی اسلام و مسیحیت هست. اصلا هم نمیخوام این دوتا رو مورد قضاوت قرار بدم. اصلا هم ادعا ندارم که من کارشناس هستم تو این حوزه یا تخصص دارم رو حوزه مذهب و دین. صرفاً به عنوان کسی که این دو مذهب رو باهاش آشنایی مختصر نه آشنایی عمیق پیدا کردم دارم در موردش صحبت میکنم. خب این تجربه شخصی من از حضور توی کلیسا و آشنایی با ایرانی هایی که خب شغلشون در واقع کلیسا هست تجربه خیلی خوبی بود و من واقعا هم نیاز داشتم به اینکه این اتفاق بیفته. خیلی هامون از ایران که وارد اروپا میشیم یا مهاجرت میکنیم از همون اول یک گاردی داریم کلا اصلا. یعنی مثلا فارغ از این که آدم مذهبی باشیم یا نباشیم یک گاردی داریم. یک سری همون که اصلا نمیخواییم پا به کلیسا بگذاریم یا با آدم های مسیحی ارتباط داشته باشیم یا مثلا کاری به مسئله دین نداریم. اسممون اینه مسلمونیم، حالا به اون مسلمون بودنمون هم خیلی پایبند نیستیم، ولی از اون طرف هم تمایلی به این که بخوایم بریم کلیسا یا دین عوض بکنیم یا در رابطه مسیحیت بدونیم نداریم. چیز بدی نیست. این دیدگاه رو من مخالفش نیستم. اگر کلا نمیرید سمت این بخش، یعنی کنجکاوی ندارید و علاقه ندارید که خیلی هم عالی. ویدئوی من هم شاید خیلی به کارتون نیاد، اگرچه تا پایانش رو اگر گوش کنید به نوعی شما رو اطمینان بیشتری بهتون میده بابت دیدگاهی که دارید و تصمیمی که گرفتید. من انجیل رو یک مرتبه خوندم با ترجمه فارسی و از همون بخش اول که در واقع بخش تاریخی انجیل هست و به تاریخ در واقع مذهب و پیامبرها میپردازه، بسیار سوال باهاش مواجه شدم، چون اون چه که من توی انجیل خوندم اصلا هیچ ربطی به اون چیزی که ما توی قرآن رو میخونیم و توی معارف اسلامی توی ایران میخونیم اصلا هیچ سنخیتی نداره، کاملا متفاوت. چون بخش تاریخی انجیل، بخش اول انجیل رو وقتی مطالعه میکنید اصلا پیامبرها رو کاملا متضاد با اون چه که توی اسلام شنیدید شما معرفی میکنید و برخلاف این که خب حالا توی آموزه های اسلامی تاکید دارن پیامبرها رو آدم های معصوم و بیگناه و بی خطا و درستکار و سالم و از هر جهت عالی و درجه یک معرفی بکنن، انجیل اصلا این کار نمیکنه. انجیل اتفاقا میاد و میگه که نه، این افرادی که حالا عنوان پیامبری رو یدک میکشن اتفاقا آدم های گناهکاری هم بودن و به اون گناهان کاملا
صریح اشاره میکنه که حضرت ابراهیم این مدلی بوده، حضرت یعقوب این مدلی بوده، موسی این کار رو کرده، این خطاها رو داشتن، این گناهان رو مرتکب شدن، سلیمان این کار رو مرتکب شده و همه رو لیست میکنه و با جزئیات هم اسم میبره که من اصلا متحیر شدم. یعنی به نوعی میاد و کاملا زیر سوال میبره عمل کرده اونها رو به عنوان یک پیامبر و حالا چهره شاخص تو دوره تاریخی خودشون. این خیلی در این حال که سوال برانگیز، جالب، خصوصا که خب تو داری با متون اسلامی مقایسش میکنی، کلی سوال هم برات پیش میاد دیگه که اینا که پیامبر بودن که اینا باید آدمای با خدا و آدمای درستکاری باشن، پس این که اسمش پیامبره برای قتل انجام داده، این اسمش پیامبره سرقت انجام داده، این اسمش پیامبره ولی زناکار بوده، این اسم چرا؟ که حالا توجیهی که میارن میگه خب انجیل کاملا صادقانه داره به این موضوع میپردازه و اصلا هم این به این معنی نیست که مثلا این پیامبرها آدمهای بدی بودن، میگه یه آدم معمولی بودن ولی و گناهکار هم بودن، از یک جایی به بعد به جهت ارتباطی که با خدا برقرار میکنن زندگیشون تغییر میکنه. و خب تنها آدم معصومی رو هم که میاد معرفی میکنه انجیل فقط و فقط مسیح هستش. که خب حالا اونایی که تا حدی آشنایی دارن با مذهب مسیحیت میدونن که خب مسیحی ها معتقدن مسیح همون خداست و خدا همون مسیح هست، یا اصطلاح دیگه‌ای که حالا بین مسلمان ها رایج هست تثلیث، که خدا پدر، پسر، روح القدس اینا همه یک نفر هستن. این در واقع یکی از پیچیده ترین اعتقادات مذهبی مسیحی ها هستش که من تا این لحظه که دارم با شما صحبت میکنم هنوز نتونستم این رو هضمش بکنم و با هر آدم مسیحی که مدعی بوده بر انجیل تسلط داره، مطالعه داره، سالهاست عمیق در واقع تو حوزه مسیحیت داره فعالیت میکنه، هم طرح سوال کردم حداقل به لحاظ عقلانی و منطقی نتونسته پاسخ درستی رو هم بده. حالا تهش هم این بوده که گفتن که خب نه، این ما مثلا سوادمون در این حد نیست که بتونیم بهتر از این برای تو شرح بدیم، ولی خب من میگم بخوایم یه موضوع خیلی مهمیه دیگه. شما یکی از مهمترین ادعاهایی که توی مذهب مسیحیت وجود داره اینه که آقا شما داری میگی مسیح همون خداست. اگر تو این رو نتونی به کسی که خارج از مسیحیت هست با دلایل منطقی، عقلانی، استنادهای تاریخی شرح بدی، خب کلی از سوالات دیگه اصلا همینجوری بهتره بهش پرداختم نشه. من تا این لحظه حتی همین یه مورد رو هم نتونستم از مسیحی ها پاسخ دقیق و کاملی دریافت کنم. ته همه سوال هایی هم که شما مطرح میکنین، حداقل افرادی که من باشون مواجه بودم، این هست که میگن شما میدونی مسیحیت رو باید با قلب پذیرفت نه با عقل. که خب باز اصلا خود همین حرف شما رو دور میکنه از مسئله مذهب و دین، که یعنی چی؟ من یه چیزی رو باید بپذیرم در صورتی که عقلم نمیپذیرم، مثلا صرفا دلی بپذیرمش، یعنی چی؟ و بعد میگن که خب باز میگن نه، خب شما میای تجربه میکنی، تجربه هایی که برات اتفاق میفته باعث میشه که مثلا قلباً مسیح رو بپذیرم. این رو از این جهت گفتم که این مقدار آشناتون بکنم با فضای حرف ها و گفتمان مذهب
مسیحیت. مسیحی ها عیسی رو حتی پیامبر هم نمیشناسن، اصلا همچین ادعایی ندارن که مسیح پیامبر هست. چرا؟ چون میگن مسیح اصلا خود خداست. و از طرفی ما آدم ها رو هم بنده خدا نمیدونن، میگن ما فرزندان خدا هستیم. ما فرزندان، این اصطلاح رو به کار میبرن. به شدت هم مخالفن که مثلا بگن آدم ها بنده خدا هستن. نه، ما همه فرزندان خدا هستیم. یه نکته دیگه هم بخوام بهش اشاره بکنم جزء حالا اعتقادات خاص مسیحیت، ما توی اسلام مثلا حالا میگم ما که من که مسلمان به هر حال نیستم، لااقل الان دیگه من مسلمان نیستم و اعتقادی ندارم بهش. مسلمون ها میگن که اسلام کاملترین دین تاریخ و جهان هست و کاملتر از این نداریم ما. حضرت محمد هم در واقع آخرین پیامبر هست. بعد کسی هم اگر از اسلام خارج بشه مرتد، حکمشان اعدام. مسیحی ها چی میگن؟ مسیحی ها میگن که اگر کسی مسیحی نباشد در جهان دیگر مورد داوری قرار میگیره، اما اگر مسیحی باشد مورد داوری قرار نمیگیرد. چرا؟ چون که مسیح به صلیب کشیده شد، کشته شد، شهید شد یا حالا هر اصطلاح دیگه‌ای و با خون خودش گناهان ما رو به عنوان انسان ها شست و این توجیه رو در واقع میارن و میگن که خب کسی که مسیحی هست مورد داوری قرار نمیگیره، ولی اونهایی که مسیحی نیستن در جهان دیگر مورد داوری قرار خواهند گرفت به نسبت فهم و درکی که از حالا خداوند و مذهب در واقع دارن. اونها هم پس یک دیدگاهی دارن مبنی بر اینکه آقا این دین اصلیه و این مهمه و کامله و درسته و دقیقه همین مسیحیت. یعنی اگه مسیحی هستی که هیچ، اگه نیستی اون دنیا این خودش اصلا یه چالشی میشه برای تو و تو مورد قضاوت قرار میگیری. اما من که مسیحی هستم مورد قضاوت اون دنیا قرار نمیگیرم. چرا؟ چون مسیح مسئولیت گناهان منو گردن گرفت. من نقد و تحلیلی ندارم روش. و همین شما ببینید همین نکته های ساده، همین باورهای اصلی دین مسیحیت، ببینید چقدر سوال رو میتونه برای شما خلق بکنه. خب یه موضوع دیگه در رابطه با اسلام و مسیحیت، ما مسلمون ها انشعابات زیادی دارن. یعنی اسلام انشعابات خیلی زیادی داره، فرقه های زیادی شکل گرفته زیر مجموعه دین اسلام. بعد خیلی ها فکر میکنیم که خب نه، مسیحیت مثلا یه دینه و تمام. نهایتا چیزی که شنیدیم در رابطه با مسیحیت این هست که مسیحی ها 3 دسته هن: کاتولیک، ارتودکس و پروتستان، که دیگه جدیدترینش همین پروتستان هست و کلیساهای آزاد. دشوارترین نوع، حالا این 3 فرقه رو در موردشون شنیدیم، این 3 انشعاب رو در واقع در رابطه با مسیحی ها شنیدیم، در صورتی که اصلا فرقه هایی که توی مسیحیت شکل گرفته اگر به شمارش باشه از اسلام خیلی بیشتر. خصوصاً توی کلیساهای آزاد که این فرقه ها بسیار زیاده. یعنی اون در واقع
پروتستان ها اگر از یه جهتی میان کلیسا رو از چنگال یه سری تفکرات حالا مثلا وحشتناکی نجات میدن، اما از اون طرف یک تفاسیر خیلی خاص و متفاوتی از انجیل دارن که همون باعث شده مثلا شما ببینید دوتا کلیسا که جفتشون هم پروتستان هستن اصلا همدیگر هم قبول ندارن. یعنی کشیش این کلیسا با کشیش اون کلیسا یکسان اصلا فکر نمی کنن، نسبت به دیدگاه یکسانی نسبت به انجیل و مسیح ندارن. چارچوب اصلی رو پذیرفتن، چارچوب اصلیشون فرقی نداره. مثلا توی اسلام که شیعه و سنی و نمیدونم مذهب جعفری و اسماعیلی و نمیدونم چی و چی، این فقه هایی که هستن ترکش میگن مثلا اسلام رو قبول داریم، محمد هم قبول داریم، بعد یه حالا سایر موارد اینا اختلاف داره. توی مذهب مسیحیت هم همین جریان وجود داره. چارچوب اصلی رو پدر پسر روح القدس رو، اینکه مسیح خدایه و اینا رو باش مشکل ندارن، اینا همه اوکی هم باهاش. میان سر انجیل تفاسیر خیلی متفاوتی دارن و این باعث شده اختلاف پیدا بکنن، فرقه های زیادی شکل بگیره. سخت ترین در واقع و دشوارترین انشعابی هم که وجود داره مربوط به کاتولیک هاست دیگه. یعنی کاتولیک ها خیلی شبیه مسلمون ها عمل میکنن، یا حالا ما مسلمون ها شبیه کاتولیک ها، چون اونها به هر حال دینی هن که قدمت بیشتری داره دیگه نسبت به اسلام و خیلی شباهت شما پیدا میکنید. سختگیرترن توی اجرای اون چه که توی انجیل اومده و این سختگیری البته سختگیری ظاهری ها، مثلا اشتباه نکنید، یعنی خیلی عمقی نداره. و ارتودکس ها هم همینطور. ارتودکس ها بیشتر تا جایی که حالا باز سواد من و اطلاعات من اجازه بده میدونم که بیشتر ساکن روسیه هستن ارتودکس ها و کشورهای شوروی سابق. الان خب بیشترین جمعیت اروپا و امریکا رفتن سراغ در واقع کلیساهای آزاد و بیشتر پروتستان هستن. باز آمار دقیق جهانی ندارم، اگرچه حالا آماری هم که وجود بشه حالا سرچ کرد و پیدا کرد شاید خیلی قابل استناد نباشه، چون دولت ها و کشورهای اروپایی امریکایی معمولا ثبت نمی کنن که حالا چه تعداد کاتولیکن، چه تعداد ارتودکسن، چه تعداد کلیسای آزادن یا حالا فرقه های زیر مجموعه اینها که شکل گرفته. اینجا در رابطه با مذهب سوال نمی کنن که حالا مثلا مذهب چیه، مگر اینکه توی یک فضای مذهبی ورود پیدا بکنه خب اونجا میپرسن آقا دینت چیه. یعنی تو حالت عادی سازمانی اداری خیلی ملاکشون نیست که بخوای حتی سوال کنن ازت که خب حالا تو دینت چیه. اگرچه اینجا من یه جا ازم پرسیده شد و تعجب کردم، هیچ ربطی هم نداشت، ولی خب این سوال از من پرسیده شد و به هر حال منم جواب دادم، اما برام عجیب بود که به شما چه ربطی داره که مثلا این کلیاتی بود که من بایستی در رابطه اسلام و مسیحیت و شما توضیح میدادم. اما چه اتفاقی میفته شما بخواید وارد کلیسا بشید؟ شما وقتی وارد کلیسا میشید این کار بکنید، یعنی اگر یک کوچولو آدم کنجکاوی هستین یا دوست دارین تجربه جدید به دست بیارین، اگر مهاجرت کردین، برای حالا لااقل
چند مرتبه‌ای تجربهش بکنید. بسیار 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 با شما مهربانانه برخورد میشه توی کلیسا که ورود پیدا بکنید. آدم‌های کلیسا در زمانی که شما هنوز مسیحی نشدید و دارید مرحله آشنایی رو میگذرونید، به شدت با شما مهربان هستن، به شدت شما رو تحویل میگیرن، بهتون احترام میذارن، دوستتون دارن، بغلتون میکنن و میگن مشکلتون چیه، کمبودتون چیه، گرفتاریتون چیه. حتی سعی میکنن، حالا نمیگم همگی ولی خب خیلی هاشون این رفتار رو پیش میگیرن که هوای شما رو داشته باشن و بهتون کمک بکنن. اما این رفتارهای دائمیه؟ قطع به یقین نه. شما اگر وارد کلیسا شدید، ارتباط گرفتید، حالا بسته به اینکه چه کلیسایی و چه آدم‌ها و شخصیت‌هایی رو باشون مواجه میشید، نهایت 6 ماه شما رو تحویل میگیرن. اگر بعد از 6 ماه شما مسیحی شدید که هیچ. اگر نشدید، قریب به اتفاق افرادی رو که باهاشون ارتباط گرفتید به یک باره میبینید اصلا رفتارشون رو شما تغییر میکنه. یعنی همون آدمای مهربون، خوش اخلاق، خوش برخورده که مکرر دوست داشتن هوای تو رو داشته باشن و تو یه حس خیلی خیلی توی این غربت مهاجرت رو در واقع داری تجربه میکنی و این آدمای مهربون رو باهاش مواجه میشی، خیلی حس خوبیه. اونی که مهاجرت کرده میفهمه. میگم غربت، میگم تنهایی که کسی نیست، همزبونی نیست، بعد یه جا میری بعد باهات مهربون رفتار میکنه، خیلی حس خوبیه. اما این دوام نداره ها. چند ماه که بگذره ببینن تو دینت رو عوض نمی کنی، رفتاره شروع میکنه تغییر کردن، دیگه مواجه میشه با یه سری افرادی که دیگه نه اعتنایی به تو میکنن، نه محلی به تو میذارن و نه خوش رفتاری دارن با تو و نه کمکی برات میکنن، اصلا کاری باید ندارن دیگه. یعنی میشه یه آدم خونسایی که حتی تو مکرر هم بری کلیسا کسی کاری باید نداره، یعنی آقا همجوری میاد که بیاد، ولی اهمیتی دیگه به تو داده نمیشه به عنوان کسی که حالا توی اون کلیسا رفت آمد داری. نه کسی جلوتو میگیره، نه کسی باید برخورد میکنه. اینها کاملا آزاده ها. اینها به هیچ عنوان نه شما رو از کلیسا بیرون میندازن، نه با شما بد رفتاری میکنن، نه به شما توهین میکنن و نه شما رو مجبور میکنن. اما یه کار خیلی بدتر رو شما میکنن، شما حل نمیذارن. تا دیروز در میرفتی تو میومدن بغلت میکردن، ماچت میکردن، رو سرشون میذاشتن، بعد یه هویی میبینی هیچ کاری باید نداره. چه اتفاقی افتاده؟ مگه اون اتفاقی که باید میافتاده نیفتاده؟ تو یه مدتی مهلت داری با مسیح آشنا بشی، با کلیسا آشنا بشی، ایمان بیاری. اما یار ایمان نیاوردی دیگه نمیتونی از اونها توقعی داشته باشی. این کم محلی ها شروع میشه، بی‌اعتنایی ها شروع میشه. کسایی که همین امروز بهشون پیام میدادی توی واتساپ و همون روز جواب تو رو میدادن، فرداش جواب تو رو میدادن، یه هفته گذشته اصلا پیام تو رو سین هم نمیکنه. خب این تجربه شخصی ما دارم بهتون میگم. کسایی که یه مشکلی داشتی، یه سوالی داشتی، به عنوان کسی که خب تازه وارد این کشور شدی، راهنمایی میخواستی، همه جوره به قولی سعی کردن هوا تو داشته باشن، مثلا پاسخگوی تو باشن، یا بگن به جایی معرفیت کنن، بگن آقا فلان جا برو، فلان کار رو انجام بده. یهویی اصلا همه اینا صفر میشه. نمیگم مثلا 100 هست میشه 50، 100 هست میشه 0 و دیگه کاری با تو نداره. حالا تو میخوای از اون محیط
برو میخواین نرو. از نظر اونا توی آدم خونسایی کارکردی هم براشون نداری. این از رفت و آمد به کلیساست که اگر روزی گذرتون افتاد به یه کشور غیر مسلمان، اومدی اروپا، آمریکا، کانادا، استرالیا، این نکته مد نظرت باش. خیلی از ایرانی ها، نمیگم خوشبختانه نمیگم متاسفانه، تصمیم شخصی شد، مهاجرت که میکنن 24 ساعت کلیسان. 24 ساعت یعنی شما 7 روز هفته اینا کلیسان. خود مسیحی ها اگر یک شنبه تا یه شنبه میرن کلیسا، ایرانی هایی که اینجا میان خیلی هاشون 7 روز هفته کلا چترن تو کلیسا، که حالا یه کافه مجانی بخورن، یه مثلا حالا غذای مجانی بخورن، یه بلیت مجانی بگیرن، یک امتیازی بگیرن. آدم هایی رو شما با شما مواجه میشین 5 سال اینجان، 7 روز هفته کلیسان، 5 سال اینجان، 6 سال اینجان، فرقی با روز اولی که پاشونو گذاشتن تو اروپا ندارن. هیچ فرقی، حتی از زبان هم طرف یاد نگرفته اینجا، هنوز میخواد حرفم بزنه من و پت پت میکنه. و این 24 ساعت هم درگیر کلیسا بود. چرا؟ چون اصلا مهاجرت نکرده که اتفاق رو توی زندگیش رقم بزنه، که انگار مهاجرت کرده بیاد اینجا یه حالی بکنه خوش بگذرونه دیگه. بعد کجا میشه یه مقدار عذر میخوام، معذرت میخوام، مفبری کرد، یه مقدار میشه سوء استفاده کرد. کلیسا فضای خیلی خوبی رو بهتون میده، خصوصا کلیساهای پروتستان، کلیساهای آزاد. این امکانه اونجا فراهمه، خصوصا اگر تو اون معیارهای اونها رو در واقع انجام بدی، یعنی دینت رو عوض کنی، غسل رو انجام بدن برات، جلسات خارج از کلیساشون رو شرکت بکنی. خب این یه امکانه برای تو فراهم کنی، یه سری امتیازات بتونی بگیری از کلیسا و آدم‌های کلیسایی. ولی کی میره دنبال این امکانات؟ کسی که اصلا خودش از خودش نه فکری داره، نه ایده‌ای داره، نه قرار تلاش بکنه، نه قرار زحمتی بکشه. میگه من یه مفبری بکنم، میگه خودم که اینجا حال ندارم برم مثلا مسئولیتی قبول بکنم، برم زودتر زبانم رو تکمیل کنم، برم کار پیدا بکنم، نمیدونم یا کار خوب پیدا بکنم، با یه سری مشاغل ساده میخواد روزگاری بگذرونه و از اون برم یه مفبری اینجا انجام بده و بگذرونه دیگه. این تازه حالا اونایی که پناهنده هستن که وضعیتشون خیلی اسفناک‌تره دیگه. پناهنده هایی که میان اینجا و موفق نمیشن اقامت بگیرن و مدت طولانی، مثلا 7 سال 8 سال اینجا هنوز اقامت نداره، هنوز تایید نشد، ردی گرفته، نمیدونم ترک خاک بهش دادن، کمپه، نمیدونم بالا کو زندگی میکنه. وضعیت اونا رو که اصلا هیچی، من دارم کسی رو میگم که اینجا جواب گرفته اقامت حالا موقت داره لااقل و میتونه لااقل یه کارهای کوچولویی رو انجام بده. در مورد اونا دارم صحبت میکنم. اون آدم های ردی گرفته نمیدونم که فاقد اقامت هستن و نمیدونم شرایط اسفناکی رو دارن تجربه میکنن، اونا که هیچ. یه موضوع جالب دیگه ای که شما باش مواجه میشید و دوستان ایرانی اینجا خیلی بهش علاقه دارن، یا متاسفانه یه سری اخلاقای ایرانیمون رو
میاریم اینجا همونا رو ادامه میدیم. یعنی ما اینتگریت نمیشیم به اصطلاح آلمانی ها، آپدیت نمیشیم با فرهنگ و قانون و محیط اینجا، همون رو ادامه میدیم. میایم اینجا یه چیزی وجود داره، یعنی یه اصطلاحی وجود داره بین مسیحی ها بهش میگن کلیسای خونه‌ای. من دفعه اول شنیدم چه میدونستم چی، گفتم میای، گفتم خب بریم کلیسای خونه‌ای. من فکر کنم مثلا میری یه جایی هست، یه خونه‌ای مثلا بعد اومده یه اتاقش رو مثلا یه جوری طراحی کردن یا یه فضایی به وجود آوردن که تو اون فضا مثلا اون مثلا یه کلیسا شده و اون کلیسای خونگی. مثلا ذهنیت منی که اصلا هیچی نمیدونم از کلیسا، رفتیم مثلا یه خانواده ای خب یه خونه ای دارن، نه فضای خاصی برای این کار در نظر گرفتیم. خب یعنی چی، چیکار میکنید اینجا؟ گفتن که هیچی دیگه، یه نهاری شامی عصرونه‌ای چیزی دور همی میخوریم و دعا میکنیم و یه سرود مسیحی پخش میکنیم و قبل غذا دعا میکنیم و بعد غذا دعا میکنیم و نمیدونم در رابطه با انجیل حرف میزنیم و انجیل میخونیم و این داستان. این شباهت بسیار زیادی داره به همون جریان که ما توی ایران خصوصا خانم ها دچارش هستن، این سفره انداختن، سفره نمیدونم حضرت رقیه و حضرت زهرا و غیر و ذالک و اینا هست. ما توی ایران خصوصا خانم ها خیلی نظر میکنن و انجام میدن. اون رو شما اینجا به سبک کلیسای خونگی تجربهش میکنی. بعد تجربه میکنی میدونی شما اینجا آدم هست، خیلی هستن در طول هفته 3 بار 4 بار میرن کلیسا خونگی. یعنی دیگه باید تو چقدر بیکار باشی که در طول هفته یه شنبه کلیسا هستی هیچی، یه صبح تا بعد از ظهر هفته 3 بار 4 بار هم میری کلیسای خونگی تو روزهای مختلف. خب این بستر چیه؟ بستر خوشگذرانی دوره همیه دیگه. خب این به کجا میخواد برسه این ور دنیا؟ شما مثلا وقت میکنی مطالعه بکنی، زبان تکمیل کنی، نمیدونم کاری یاد بگیری، بری اسبلونگی بگذرونی، مهارتی یاد بگیری، اصلا این به هیچی نمیرسی تو. و یه ده با همین حال میکنن و این مثلا حالشون مثلا اومدن این ور دنیا که با همینا خوش بگذرونن. خب بعد بازم من قضا خودشون دوست دارن انجام بدن به مچ، هر کسی یه مدلی دوست داره زندگی بکنه دیگه. و کلیسا، مسیحیت برای تویی که از ایران پا شدی اومدی این ور دنیا این چیزها رو برمغان میاره، این امکانات رو به تو میده، این وقتا رو از تو میگیره و این خواسته ها رو از تو داره. آدم هست اومده اینجا هنوز از راه نرسیده، آقا منو برید غسل بدید. این اعترافات خود عزیزان کشیش و مسیحی هستش و من که نه کشیشم نه تو کلیسا کار میکنم. بعد گفتم خب چرا از راه نرسیده میخواسته همچه کاری بکنه؟ یا من نمیخوام برم بگم مثلا ازم میپرسن مذهب چیه میخوام بگم مسیحی ام. خب چرا میخوای بگی مسیحی؟ من میخوام نگم مسلمان. این طرف کلا مثلا با اسلام مشکل داره، بعد فرار از مسلمان نبودن میاد اینجا مسیحی میشه. ازش بپرسی اصلا میدونی اسلام چیه؟ نمیدونه اسلام چیه، میاد اینجا مسیحی میشه. بعد این مسیحیت میدونی چیه؟ اصلا مسیحیت هم نمیدونه چیه. آقا تو یه دفعه آقا قرآن رو که نخوندی، بیا یه دفعه انجیل رو بخون. اینجا هستن دوستانی که حتی یک بار هم انجیل رو نخوندن، مسیحی هن، غسل هم داده تا اونجور رفت. از چی خوششون میاد؟ حالا میرم سراغ چیزایی که جذاب. شما فکر کنید کلیسا محلی است آیا صرفا برای
دعا کردن و اعمال مذهبی؟ خیر. شما یکم که میگذره فضای بویژه کلیساهایی که ایرانی ها توش تشریف دارن تبدیل میشه به فضایی برای فسق و فجور. میگذره اینی که خب محیط خوبیه دیگه، دخترای جوان، پسرای جوان، بریم اونجا رابطه بگیریم، دوست دختر دوست پسر. تا اینجاش هم اشکال نداره، بالاخره باید ارتباط داشته باشن دیگه آدم. ولی اینکه اونجا تبدیل میشه به این محیط و مسئله اصلی فراموش میشه. یعنی شما آقا یه هدف، مگه هدفت مذهبی نیست اومدی اینجا؟ مگه هدفت آقا مذهبی اصلا هیچی، هدفت فرهنگی مگه نیست؟ شما اینجا با افراد مواجه میشی، اسمش هم کشیشه، در مورد چجوری با کیا مواجه میشی، اسمش کشیشه. بعد تو اون محیط برمیگردن یا سراغ فلان خانم نریدا. با انصاف تو کشیش مگه نیستی؟ چیکار داری میکنی اینجا؟ یه نکته رو در رابطه با انجیل میگم. اینجا کلیسا تصمیم گیرنده نیست. اینجا آموزه های مسیح تصمیم گیرنده نیستن. هیچ نقشی تو قانونگذاری، توی حکومت، توی دولت ندارن. من این رو به شخصه چون توی انجیل خوندم با این دوستان مطرح کردم. توی انجیل تأکید زیادی وجود دارد روی پوشش خانم ها. فکر نکنید فقط توی اسلام وجود داره، توی انجیل همین اومد. به ویژه تأکید داره لباس پوشیدن خانم ها توی کلیسا قاعده داره. راهبه های مسیحی رو میبینید، اینا کاتولیک هستن. این که میگم کاتولیک ها سختگیرترن، یکی از دلایلش اینه. توی انجیل اومده شما خصوصا وقتی میخوای وارد کلیسا بشی باید لباس مناسب داشته باشی، باید حجاب خوبی داشته باشی. اما اینجا که شما طبق قوانینی که دولت ها میگذارن که شما اصلا هرگز نمیتونی بگی تو چرا اینجوری لباس پوشیدی. خانم تشریف میاره توی کلیسا، خانم ایرانی، خانم فارسی زبان، افغان و غیره با پوشش هایی که شما تو کلاب های سوئیس هم نمیتونی ببینی. این کلاب بری با یه همچنین که خود دختر سوئیسی اینجوری لباس نمیپوشه، خود دختر آلمانی اونجوری لباس نمیپوشه. اما این خانم ایرانی تشریف آورده اینجا، لباس هایی رو ازشون میبینی. تو کجا؟ تو کلیسا. بعد طرف میگه من قلبمو دادم به مسیح. گفتم نمیدونم شو قلبتو دادی به مسیح، ولی جاهای دیگه تو فکر نمی کنم به مسیح داده باشه، به کسایی دیگه سپردی. این محیط ها بعد از این مدت میبینی که جریان مسیحیت نیست، هدف کار فرهنگی و مذهبی نیست، هدف آموزه های اخلاقی مسیح نیست. یه بستریه بریم اونجا حالشو ببریم. یه مدت که میگذره متوجه میشی همین ها که قلبمو دادم به مسیح و من با مسیح زندگی میکنم، من هر روز انجیل میخونم، اینا که دیگه ادعا
ولشون کنی میگه خود من شبا اصلا با مسیح میخوابم، من با نمیدونم صبح با مسیح از خواب بیدار میشم، من با مسیح رو آب راه میرم. من یه چیزایی اینجا از این دوستان ایرانیمون شنیدم، مثلا گفتم بابا اصلا این پاپ شماها رو ببینه بشنوه اصلا استعفا میده میره. پاپ شماها رو ببینه بشنوه اصلا ول میکنه، میگه ولش کن من اصلا برم. بعد از اونور تا دلتون بخواد دروغ، تظاهر، ریا، کثافت. کجا؟ کلیسا. همتون میگی بابا خب تو اسلام هم که همینه، تو ایران هم مساجدمون مگه محل چیه، نمیدونم هیئتامون مگه محل چیه. خب آره تو ایران هم همینه. اینجا هم اومدی فکر نکن توی کلیساها خبر خواستیه، اونجا دارن انسانیت رو توزیع میکنن. پس حواست باشه اگه اومدی این وری دنیا گفتی خب حالا اگر یه مقدار چالش های دینی و مذهبی داری، آدم دغدغه‌مندی هستی، آدم کنجکاوی هستی، پا شدی رفتی کلیسا، منتظر این نباش اونجا مسیح بیاد بغلت کنه، منتظر این نباش که اونجا با افرادی مواجه بشی اینا سالم، درستکار، کاربلد، منصف، مهربون. همین مهربون رو میبینی چنان ضربه هایی به تو میزنه که تو هرچی با خودت کلنجار میگی مگه این حرف رو نزده بود، مگه این کار رو نکرده بود، چرا الان رفتارش اینجوریه، چرا همچین کثافت کاری داره میکنه، اینکه ظاهرش چیز دیگه بود، اینکه حرف میزدی را برا نمیدونم آیه نمیدونم چیه انجیل رو بهش اشاره میکرد. آره عزیز دلم که از ایران میای مسلمونی و دین زده شدی، بدت میاد از اسلام و آخوند و اینا، فکر نکن اینجا میری کلیسا یک سری انسان وارسته رو مواجه میشه. ضمن این منحصر به ایرانی ها نیست، فکر نکن فقط ایرانی ها اینجا، ایرانی ها که میرن کلیسا اینجوری هن. خیر قربونت بشه، این بخش زیادی از جماعتی که تو خود کلیسا هستن همینه، سوئیسی هم همینه، آلمانی هم همینه، فقط اینجا یه محلیه برای تظاهر کردن. نمیگم همه اینجوری هن، قطعا همه که نمیتونی شما تعمیم بدی یه موضوعی رو به 100% جامعه، نه شاید بینشون مثلا 5% هم آدم انسان باشن، 5%شون هم انسانن، ولی تنها چیزی که اهمیت نداره توی کلیساها و تنها معیاری که شما پیدا نمی‌کنی معیار انسان بودن. اگر توی ایران بهت میگن آخوندا مذهبیا باید بشی مثل ما، اینجا هم که اومدی بهت میگن باید بشی مثل ما. اگه نشی مثل خودشون باید بری، باید حذف کنی خودت باید رها کنی. پس خیلی مراقب باش، خوشحال و خندون تشریفتو میاری این ور دنیا، مهاجرت میکنی، بعد تنهایی، بی کسی، بی پناهی، پناه میبری به کلیسا، بعد از 6 ماه، بعد از 1 سال یه ضربه‌ای بهت نزنن که دیگه نتونی خودتو جمع بکنی،
اینجا توی کلیسا یه سری افرادی رو من حالا من مدت هاست اصلا هیچ نه میرم، یعنی سر همین چیزایی که دیدم و شنیدم، و اون جوابی که میخواستم بگیرم و گرفتم دیگه. یعنی من کنجکاوی ارضا شد دیگه، الان کنجکاوی ندارم نسبت به کلیسا و مسیحیت. و از اون فضا که اومدم بیرون، تازه یه سری اومدن سراغم و بهم گفتن که فلانی بر ما این اتفاق افتاد، فلانی ما رفتیم اینجوری شد، با ما این کاری کردن، با ما اون کاری کردن. چه بلاهایی اینجا سر نمی یه تیکشو بذارین سانسور کن. پس فریب قربون صدقه های روزای اول، مهربونی ها نخورید. اینجا کلیسا میرید، تو کلیسا نه عزاداری هست، نه اصلا فرم کلیسا اینه که موسیقی استفاده میشه، گیتار و پیانو و انواع سازها و آوازخوانی و سرود و شادی و حتی رقص و همه اینا هست توی کلیسا. شما فکر نکنید مثلا تو کلیسا مثلا میان سینه که نمیزنن که. مثلا فرم فرهنگ مسیحیت شادی و مهربانی و مسیح روی پیامبر مهربانی میدونه. اما متاسفانه شما همونقدر که تعارض و تناقض و تضاد رو بین مسلمان ها میبینید، همون رو اینجا تو مسیحیت هم خواهید دید. فکر نکنید که اینجا وقتی وارد کلیسا شدین، وارد گروه های مذهبی شدید، چه شروع میکنن اصلا اینا یکی دیگه، اینا اصلا هیچ فرشته هم. اصلا همچی فکرایی نکنید. و قربونت بشم کنجکاوی داری، اول بشین انجیل رو بخون. تو قرآنه رو نخوندی، قضاوتی که داشتیم اکثرمون روی رفتار روحانیت بوده توی ایران، رفتار آدمای مذهبی بوده که حالا کثافتکاری کردن، دزدی کردن، اختلاس کردن، فساد داشتن و هزار چیز دیگه نمیخوام. اینجا همینه ها. اینجا فکر نکن به همون انجیلی که خودشون میگن هم عمل نمیکنن. از رو آیه انجیل میخونن، خودشون هم بهش عمل نمیکنن. از خود انجیل ازشون سوال میپرسی، نمیدونن چی جوابتو بدن. نمیدونن چی جوابتو بدن. من اینجا مواجه بودم با خانومی که تحت تاثیر قرار گرفته بود. یه خانم متأهل، مادر، با همسرش هنوز نپذیرفته بود. اینشون تحت تاثیر قرار گرفته بود، می‌خواست دینش رو عوض کنه. صبح اون رو، حالا منم در جریان نبودم، بعدها این رو شنیدم، بعد از اینکه اتفاق افتاد این رو از زبون ایشون شنیدم. ایشون لحظه‌ای که میخواست در واقع اون مراسم انجام بشه و ایمان بیاره به مسیحیت، به شدت گریه میکرد، چون همچنان به اون ایمان قلبی نرسیده بود. بعد از مراسم دیدمش، گفتم من اصلا فکر نمی کردم تو یه همچین کاری بکنی. تو یه آدم هستی، سوال داری، تو با این همه سوال، با این پرسشگری، تو چجوری رفتی دینتو عوض کردی؟ گفت به خدا من از دیروز تا حالا هی دارم به اینا میگم که آقا من اینجوریه وضعیتم، من اونجوریه فلان. یا نه، شیطون رفته تو جلدت، شیطون میخواد فریبت بده. همچین کاری نکنی، فردا ما مراسم برگزار میکنیم، دینتو عوض کن.
دینش رو عوض کرد. با 1000 تا سوال. توجیه چه شیطون رفته تو جلدت؟ بابا طرف سوال داره هنوز. طرف سر مراسمش فقط مونده بود عربده بکشه. چجوری شما به این راحتی دین یه نفر رو عوض میکنید؟ هدفتون چیه؟ شما تو اروپا که میایید یه سری چیزا رو باش مواجه میشین توی خیابون. اینم جالب. اینم بذاریم بهتون میگم. تو خیابون داری میری، بعد مثلا تو مترویی، تو قطاری، هرچ گاهی یه سری جوونهای خوشگل، خوشتیپ، با کت و شلوار کروات، گاهی هم خانوم ها با کت و شلوار کروات شیک خوشگل درجه یک، انگار مانکنن، مدلن، جلو تو میگیرن تو قطار، توی خیابون، خیلی مؤدبانه، محترم. جان تو اصلا نمیتونی به طرف بگی مثلا نه من کار دارم خداحافظ. اینقدر ظاهر جذابی. چی میگه این خانم، این همه خوشگل جذاب، اون آقای خوشتیپ؟ میشه چند دقیقه وقت بفهم. شما دینتون چی؟ مثلا من حالا هر دینی داری، یا حالا میگه من دین ندارم، مسیحیت رو میشناسی؟ نه یا آره، حالا هرچی. دوست داری با هم بریم یه کافه در موردش صحبت کنیم؟ آدم میگه مثلا من از فلان کلیسا هستم، من میخوام، اگر خودتون علاقه‌مندی، اصلا میگم مثلا رفتار تند و اجباری و حالا بیا بریم و یا پیشنهاد میدم. خب خیلی آره اینجوری اینا جذب میکنن دیگه. یعنی حتی مورد بوده من بعضی دوستان میگن که میگفت اومده بود در خونه زنگ خونه رو میزد، بعد من اصلا آیفون رو برداشتم، چه خانوم خوشگل و جذابی این اومده منو به سمت مسیح هدایت. اینا پول میگیرن بابت این کار. اگرچه خیلی هم میگن نه اصلا پولی نیستش که، اینا اصلا پولی دریافت نمیکنن که بابت این قضیه. نه، طرف برای رضای خدا میاد کف خیابون صبح تا شب میگرده، یکی رو پیدا میکنه که به دین مسیحیت در واقع جذبش بکنه، پولم نمیگیره، رایگان، محض رضای خداست. مثل نماز خوندن آخوندا تو مساجد ایرانه که محض رضای خداست، پول نمیگیرن اینا که. طرف بابت هر وعده نمازشون 1 تومن 2 تومن میگیره. این ورم همینه ها. اینجا تنها چیزی که رخ داده و به نفع مردم تمام شده، گفتن آقا میخوای کلیسا داشته باشی، داشته باش. میخوای مسیحی باشی، باش. اینجا حتی مثلا مسجد هم هست دیگه، یهودی هستی، چه میدونم کنیسه داری، اون جایگاه در واقع مذهبی که داری، هر دینی داری داشته باش، هر گروه اجتماعی و مذهبی داری داشته باش، کسی کاری با تو نداره. اما دولت میگه من میخوام قانون بذارم، من کاری ندارم به تو میگه دینه چیه، یا توی مسیحیت داری چی میگه، اسلام داره چی میگه. من معیارم برای قانون گذاری انسان بودنه، بر پای اون میام قانون میذارم. بنابراین پس برای من مهم نیست اینجا دین طرف چیه، یا چی جوری لباس میپوشه، یا چی کار میکنه، یا علایق شخصیش چیه، یا جنسیتش چیه، یا تمایلات جنسیش چیه.
اگه اینا رو بخوام بسپارن، شما فکر می‌کنید مسیحی‌ها موافقه مثلا همجنسگرایی هستن؟ شما کاملا در اشتباهید. کی گفته مسیحیت طرفدار همجنسگرایی؟ به شدت کاتولیکا مشکل دارن، حتی کلیساهای آزادش هم مشکل دارن با مسئله همجنسگرایی، به شدت مشکل دارن، ولی جرأت نمیکنن یه همجنسگرا وارد کلیساشون باش برخورد کنن. جرأتشو نمیکنن چون قانون اجازه نمیده بهشون. این که بهتون میگم طرف با هر لباس دلش بخواد میره کلیسا، این رو کلیسا بهش اجازه نداده، قانون کشوره. جرأت نمیکنه اون کشیش حرفی بزنه بهش. قانون اینجا تعیین میکنه که شما چه رفتاری داشته باشی، چه تمایلی داشته باشی، چه علاقه‌ای داشته باشی، دنبال چی بری. مسجد و کلیسا و کنیسه اینا رو تعیین نمیکنن، چون اگه قرار باشه اینا تعیین کنن میشه ایران که مذهب میاد تعیین میکنه که شما قانونت چی باشه. یعنی اگر غیر از این بود، شما برید زمانی که تاریخ اروپا رو بررسی بکنید، زمانی که کلیسا تصمیم گیرنده بوده توی اروپا، زمانی که کلیسا تصمیم گیرنده بوده توی اروپا، این همه جنگ و خونریزی بوده. خب میگم آقای پاپ، آقای کلیسا، آقای شهری رو بهتون میدیم، واتیکان، برو اونجا حالش رو ببر، یه مالیاتی هم بهت میدیم، یه درآمدی هم داشته باش و حالا سخنرانی هم میخوای بکنی بکن و مخالفتی هم نداریم، هر کی میخواد هر جای کلیسایی هم راه بندازه. شما تو سوئیس، من اصلا چیز عجیب غریبی، من این رو نه تو آلمان دیدم نه تو فنلاند دیدم. شما تو سوئیس یه جا، هر کجای سوئیس بیستی، کافی یه دور خودت بچرخی، محال ممکنه صلیب مسیح رو نبینی. تو سوئیس، کشورهای دیگر رو من حالا همه رو نرفتم بگردم ببینم، چون متر به متر کلیساست، هر چند کیلومتر میره یک کلیسا، حالا چه کلیسای کوچیک 100 متری، چه کلیساهای بزرگ 1000 و 2000 متری یا چند هزار متری. ولی دولت میگه به مچ. نه اینکه اینجا دولت حمایت نمیکنه ها، یه سری کلیساهای دولتی هم هستن که مالیات میگیرن، ولی در کل دولت کاری نداره. تو میخوای کلیسا داشته باشی، میخوای نمیدونم فعالیت مذهبی بکنی، به خودت مربوطه، به هر دین و آیینی که هستی به خودت مربوطه. از اون طرف به هیچ عنوان اجازه نمیده توی سیستم آموزشی در رابطه با مذهب صحبت بشه، به هیچ عنوان اجازه داده نمیشه. کلیسا هیچ نقشی تو مدارس نداره، کشیش ها هیچ نقشی تو مدارس و سیستم آموزشی اروپا ندارن، چون میدونن چه فاجعه‌ای رقم میخوره. تو میخوای ایدئولوژی خودت رو صرفا تبلیغ کنی، به جون مردم بندازی، و یه عده نمیخوان ایدئولوژی رو داشته باشن، یه عده نمیخوان مذهبی باشن. ما آقا یه انسان هم میخوام آزاد زندگی کنم. این ویدیو رو گرفتم، این حرفا رو زدم، یه سری حرفام تلخه، به خیلی از مسیحی‌ها شاید بر بخوره. من دوست مسیحی دارم، حتی میدونم به اونم بر میخوره، ولی خواستم فقط و فقط تجربه شخصی خودم رو از آشنایی با مسیح، انجیل و کلیسا با شما در میون بگذارم و یک کوچولو بهتون اطلاعات بدم. اگر اومدین مهاجرت کردین و تازه مهاجرت کردین و خواستید وارد فضای کلیسا بشید، مراقب باشید دارید وارد کجا میشید، بدونید دارید وارد کجا میشید. اگر هم هنوز مهاجرت نکردی، قرار مهاجرت کنی یا بعدها مهاجرت میکنی، هم مراقب این موضوع باش. بشناس داری وارد کجا میشی. فکر نکن بین کلیسا و مسجد تفاوت خیلی چشمگیری وجود داره.
آدمای مذهبی همشون شبیه همن. اینجا وارد گروه های مسیحی بشی مثل اینه که وارد هیئت های مذهبی تو ایران شدی. این رو فقط وقتی تجربه میکنی میفهمی. مراقب این موضوع باش. اگر آدمی نیستی که واقعا علایق مذهبی داری، آدمی نیستی که مستعد این حوزه هستی، همچین کاری رو خودت نکن، چون اتفاقات بدی برات رقم میخوره و نمیدونم دیگه پرسی پناه و مهاجرت تو چطور طی خواهد شد و اینجا به کجا میرسی. حالا به هر شکلی که اومدی اینجا، چه اقامت تحصیلی داری، اقامت کاری داری، اقامت چه میدونم با پناهندگی با شدی اومدی اینجا، هر جوری اومدی اونو من کاری باهاش ندارم، ولی به خاطر بیکسی و بیپناهی و تنهایی و اینا گاهی اوقات بهتره تنها ترین آدم روی زمین باشی. دارم چی بهت میگم؟ تنها ترین آدم روی زمین باشی، اما به آدم سمی بیمار سوء استفادهگر ارتباط نداشته باشی. و بعد اینا فکر کردی مثلا با کلمات رکیک به تو توهین میکنن، اینا فکر کردی به تو فحش میدن. نه عزیز دلم، اینقدر مؤدبانه تو رو تحقیر میکنن که خودت هاج و واج میمونی و اصلا تازه نمیتونی اعتراضم بکنی. اینقدر مؤدبانه تو رو تحقیر خواهند کرد که تو هیچی نمیتونی بگی، هیچ. فقط باید زیپو بکشی و بری. من مثال میزنم یک مورد رو، این مثال منو دوستی داشتم بهش پیام میدادم، بعد اینا پیام جواب نمیده. رفیق بودیم، صمیمی بودیم، به سعی زدم گفتم فلانی با ما مثلا کارت دارم من، تو چرا جواب نمیدی؟ چرا 4 روز بعدش، یه هفته بعد جواب میدی؟ دوست ایرانی. گفت ببین اگه سوال در رابطه با مسیحیت باشه من همون موقع جوابتو میدم، ولی خب در رابطه مسائل دیگه میپرسی، خب من بعد ببینم کی وقتم آزاد میشه. این مؤدبانه تحقیرت میکنن یعنی این. گفتم مرد حسابی، من چی کار دارم به مسیح؟ من چی کار؟ من سوال مسیح، من که همون 4 تا سوالم ازت پرسیدیم که تو نتونستی جواب بدی. من و تو با هم رفیقیم یا نه؟ الان معیار رفاقت ما مسیحه؟ معیار رفاقت ما مسیحه؟ جن تو این رفاقت که من سوال در رابطه با مسیح بپرسم تو جواب میدی، اگه سوالم در رابطه با موضوع دیگه باشه تو جواب من نمیدی، مثلا هر موقع بر عشقت کشید پیام منو جواب میدی. 100 سال نمیخوام بین من و تو رفاقت باشه. مرد حسابی من و تو این همه وقت با هم رفتیم و اومدیم، تو لنگ اینی که من مسیحی بشم که با من تعامل بکنی؟ 100 سال نمیخوام مسیحی بشم. رفاقت با تو هم گذاشتم در کوچه. چه حرفی تو هم میزنی؟ با یه همچین افراد شما مواجه میشید که خودتون به خودتون میگه خدا پدری آخوندا رو بیامرزه. من با آدمای مذهبی تو ایران رابطه داشتم، والا همچین توهین و تحقیرایی ازشون ندیدم. دیگه زوری که نمی اومدن بگن آقا نه ما آدمای مسجدی هستیم تو هم باید مسجدی بش، ما هیئتی هستیم تو هم باید هیئتی بش. ما رفاقت ما چه ربطی داره به مسجد و هیئت؟ من رفیق کشته مرده خامنه‌ای داشتم، رفیق به شدت مذهبی داشتم، همچین رفتار توهینی ازش ندیدم. به شدت با هم اختلاف نظر سیاسی و مذهبی داشتیم، ولی رفاقت ما رفاقت بوده. تو رفاقت دخالتش نداریم این موضوع رو. بعد شما می اینجا
یه آدم مذهبی مسیحی همچین کلمات و جملات شما بعد ازش ببینید تو این جمله شما کلمه رکیت کی دریافت کردید؟ نه. که بهتون میگم مؤدبانه تحقیرت میکنن یعنی به کسی نیاز نداری. فکر کردی تو کی هستی؟ فکر کردی تو چی هستی؟ تو جواب ندی یکی دیگه. مگه تو تنها آدمی هستی که روی زمین وجود داری که آدم بخواد سراغت بیاد؟ یا من همین رفتار تو رو میبینم میگم که عزیز دلم، اگه داری این ویدیو رو میبینی، صدای منو میشنوی، وقتتون رو طرف مذهب نکنید. حتی یه دقیقه وقتتون رو طرف مذهب نکنید. چه اسلامش، چه مسیحیتش، چه یهودیتش، سر و ته یه حرف میزنن، یه هدف دارن، یه کار میکنن و همشون مثل هم. دروغ، تظاهر، ریا، خوراک هر روزه همشون است و تنها چیزی که براشون مهم نیست انسانیت. جمله یه آدمی که حداقل 15 ساله داره انجیل رو گاز میزنه. الان براتون میگم. میگفت میدونید که به کشیش ها مثلا تو فارسی میگن شبان و به معنی چوپانه، معنی کسی که چند تا گوسفند رو داره میکنه. و این موضوع در رابطه با خود مسیح هم وجود داره. این نگاهی که به مسیح هم وجود داشته، مثلا مسیح انگار مثلا نگاهش با آدم ها یه بره و گوسفند و اینا بود. بعد میگفت که میدونی آدم ها گوسفندن. نگاه یه آدم مسیحی عمیق 15 ساله داره انجیل رو گاز میزنه. آدم ها گوسفندن. بعد ما کشیش ها، ماها که درس مسیحیت خوندیم باید اینها رو چوپانیشون رو بکنیم. اینم از مسیحیت. یهودیت رو که اصلا ولش کنید. من حالا اطلاعات عمیقی در رابطه با تورات و یهودیت ندارم، ولی اون یکی از این دوتا بدتره. اون یکی از این دوتا بدتره. نرید سراغش. خواستید برید هم اول بشینید انجیل رو بخونید، تورات رو بخونید، قرآن خودتونم حالا مثلا اگه مسلمان بودی بخون قربونت بشن، بعد باش برو تو جمعین که فردا بهت گفتن گوسفند دوتا شاخ بالا سرت سبز نشه. این داره میگه ما گوسفندیم که خیلی مؤدبانه هم بهت میگن تو گوسفندی، بهت بر نخوره. آره، داستان مسیحیت و کلیسا اینه. اینجا هم اگر مشروب آزاده، رابطه جنسی آزاده، روابط بین فردی آزاده، نمیدونم حجابی وجود نداره، لباس پوشیدن آزاده. این هیچ ربطی به کلیسا نداره. هیچ ربطی به کلیسا نداره. اینا قانونیه که دولت ها گذاشتن. شما اگر کلیسا بخواد بابت مسائل اجتماعی مردم اروپا تصمیم بگیره،
وضعیت اروپا 100 برابر بدتر از ایران خواهد بود. 100 برابر. نگاه به اسلام نکنید 7-8 تا فرقن، 10 تا فرقن. مسیحیت توی اروپا 100 تا فرق است. کلیسا به کلیسا داستان فرق میکنه. کلیسا به کلیسا هدف فرق میکنه. نیت فرق میکنه. تفسیرشون از انجیل فرق میکنه. اینم بگم باز آشناتر بشید با مسیحیت. مسیح کتابی اصلا نداشته. انجیل کتاب مسیح نیست. انجیل بعد از مرگ مسیح طی 150 سال نگارش شده. شاگردان مسیح و شاگردان مسیح انجیل رو نوشتن. اصلا خود مسیح لازم ندونسته کتابی نوشته باشه. بهشون هم میگه نه، مسیح خودش رو وقف مردم کرده بوده، نمیخواسته کتاب بنویسه. عجب. کسی توی اون جایگاه الهی خودش رو قرار داده بعد میخواسته خودش رو وقف مردم بکنه کتاب ننوشته. شما زمانی که مسیحی، یعنی 30 سالی که زندگی کرده مسیح، اصلا کلیسا وجود نداشته. یه قرن بعدش کلیسا ساخته شده اگر اشتباه نکرده باشم به لحاظ حالا تاریخ دقیق. کی میاد انجیل رو به پا میکنه؟ کی میاد کلیسا میسازه؟ هدفشون چی بوده؟ تو اسلام حضرت محمد که خب یه تاجر بوده، به حکومت رسیده، یه شهری اداره کرده، کشوری اداره کرده، خلافتی داشته، تجارتی داشته. مسیح که اصلا نه تاجر بوده، نه نمیدونم کاسب بوده، نه حکومتی داشته، نه هیچ. بهش میشه گفت حتی مظلوم ترین پیامبری بوده بین این همه پیامبری که اومدن و رفتن. ولی این آدمی که نه حکومت داشته، نه کلیسا داشته، نه در دکون داشته، نه حتی زن گرفته، تبدیلش کردید به یه ابزاری برای سوء استفاده و سودجویی. تو کلیساها چی میگذره؟ ببخشید یه سری حرفام تلخ بود، اما تجربه شخصیم بود و دوست داشتم با شما به اشتراک بذارم. شاید یه سری افرادم باشن بیان خلاف حرف من رو بزنن، بیان بگن تو حالا این تجربه تو بوده، نه به ما خیلی هم خوش میگذره توی کلیسا، خیلی هم خوبه، ما اتفاقای خوبی برامون رقم خورد. بسیار من صرفا خواستم تجربه شخصی، هیچ ادعایی هم ندارم که تجربه شخصیم رو به همه آدم هایی که سراغ مسیحیت رفتن تعمیم بدم. اصلا هم چون ادعایی ندارم. اصلا هم چون ادعایی ندارم. به هیچ عنوانم نه از اسلام دفاع نمی کنم، نه من یه موقعی مسلمان بودم، الان دارم با تو حرف میزنم و مسلمانم نیست. من خدا رو قبول دارم، من فقط خدا رو قبول دارم و از نظر من دین فقط نهایتش میتونه سبک زندگی باشه. یه سبک زندگی، حالا دوست داری به این سبک زندگی میکنی، دوست نداری زندگی نمیکنی، هیچ چی دیگه نیست. هیچ چی دیگه نیست. مقدسه و از طرف خدا اومده و نمیدونم چی و اینا هیچ کدومش واقعی، هیچ کدومش. دین نهایتش یک سبک زندگیه
که تو میتونی انتخابش کنی، میتونی انتخابش نکنی. انتخابش هم نکردی چیزی از دست ندی. چون سبکای زندگی زیادی توی دنیا وجود داره و تو حتی میتونی سبک زندگی خودت رو داشته باشی. وقتی که به راحتی من میتونم هر جور دلم خواست انجیل رو تفسیر کنم، هر جور دلم خواست قرآن رو تفسیر کنم، خب پس من چه نیازیه برم کپی پیست کنم از اینا؟ خودم برای خودم یه سبک زندگی طراحی میکنم، با همون سبکم زندگی میکنم. چرا باید از منابع شما استفاده بکنم؟ تازه منابع شما که مال 2000 سال قبله. نه این همه الان دانشمند اومدن به این دنیا، این همه حرف جدی، این همه حرف علمی، این همه مقالات، این همه کارهای پژوهشی، من از اینا به اینا استناد میکنم، سبک زندگیمو بر پایه اینا تنظیم میکنم. چرا باید بیام استناد کنم به انجیل و به قرآن و به تورات و سر ته همشون یه چیز دارن میگن، شما اسلام چیزی فراتر از 10 فرمان موسی نداره بگی، اصلا هیچی نداره اسلام هر آنچه داره کپی کرده از تورات، کپی کرده از مسیحیت هم همین. شما اصلا همه ی حرف انجیل دوباره همون 10 فرمان موسی است. اصلا انگار تو کل تاریخ ادیان یه موسی اومده به این دنیا یه 10 تا فرمان صادر کرده، بقیه اومدن ازش کپی کرد. هیچ دیگه این نیست، اصلا هیچ دیگه اضافه نشده، هیچ دیگه اضافه نشده. اونایی که اضافه شده که بسیاری حرفای بی خود بی جهت بود و نبودش یکسانه. اصلا چارچوب اصلی رو که همون 10 فرمان موسی است، تمام شده رفت. از مسیحی‌ها بپرسید به همون استناد میکنن، انجیل از به همون استناد میکنه، مسیح اصلا به چیز غیر از اون استناد نمیکنه. محمد فقط نمیاد ادعا بکنه که من دارم استناد میکنم به 10 فرمان موسی. اینا همون آموزه های اسلام هم چیزی خارج از چارچوب 10 فرمان موسی نیست. ببخشید این ویدیو خیلی طولانی شد، ولی امیدوارم که بشنویدش. خدا نگهدار.